بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین رسولنا محمد صلی الله علیه و آله و صحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية. با سلام خدمت شما بینندگان محترم که از هر جای دنیا بیننده برنامه امروز ما هستید. امیدوارم که سالم و سلامت باشید و تندرست. با برنامه ماه صبر، ماه شکیبایی در خدمت شما بینندگان محترم هستیم. در حلقه قبلی در مورد اهمیت وقت با شما صحبت کردیم و اینکه ما قدر این روز و این ماه و این دقیقه و ثانیه ها را بدانیم و امروز قصد داریم در مورد فضیلت صدقه و بخشش با شما صحبت کنیم. خودتون میدونید همانطور که این ماه با فضیلتی هست، صدقه و بخشش در این ماه هم فضیلت های بسیار زیادی داره و در واقع صدقه دروازه‌ای به سوی خوشبختی است و انسان را به خوشبختی و سعادت میرسانه و باعث خوشنودی پروردگار میشه و باعث تزکیه نفس انسان میشه که به وسیله صدقه انسان تزکیه میشه. الله تعالی در آیه‌ای که من ابتدای صحبت‌های خودم در واقع تلاوت کردم به رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماد: قل، ای محمد صلی الله علیه و سلم بگو، لعبادی، برای بندگان من. با چه جمله و صیغه زیبایی الله تعالی ما را خطاب قرار میده و در اینجا میگه به بندگان من بگو. کدوم بندگان؟ الذین آمنو، کسانی که ایمان آوردند. چیکار کنند؟ یکی این که نماز را قایم بدارند و ینفقوا مما رزقناهم، از رزق و مالی که من به آنها دادم. اینجا الله تعالی به ما هم میگه این رزق و مالی که در اختیار شماست الله به ما داده. از بلندی و سعادت و به اصطلاح دلیری و از این که ما میتوانیم کار کنیم نیست، از فضل و بخشش الله تعالی هست. برای همین میگه رازی که رزق و روزی که من به شما دادم صدقه کنید، سرا و علانیه، هم ظاهر. بعضی جاها لازم است که انسان صدقه را طوری بده که بقیه ببینند و تشویق بشن و بعضی جاها نیاز است که خیلی مخفی صدقه داده بشه، زیرا که این به درد شما میخوره. این صدقه برای روزی که در آن روز هیچ معامله‌ای وجود نداره، یعنی روز قیامت. این صدقه‌ای که امروز من و شما میدهیم روز قیامت به درد ما میخوره، روزی که ما هیچ توانایی خرید و فروش نداریم. صدقه در واقع فضیلت‌های بسیار زیادی داره. من تیتروار خیلی مختصر در مورد فضایل صدقه خدمت شما بگم. یکی از فضیلت‌های صدقه این است که سبب از بین رفتن گناهان انسان میشه. کسی که صدقه بده الله تعالی معصیت و گناهان او را ماپ میکنه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماند، روایتی که در سنن ترمذی روایت شده: الصدقه تدفع الخطیئه کما یدفع الماء النار. صدقه گناهان را طوری از بین میبره همانطور که آب آتش را خاموش میکنه. پس آتش گناهان خودمون را به وسیله صدقه ما باید خاموش کنیم. در روایت دیگه صدقه باعث میشه که خشم الله تعالی از بین بره. انسانی که صدقه میکنه، الله اگر به او خشم گرفته، به وسیله صدقه خشم الله تعالی از بین میبره. در روایت میفرماید: الصدقه سر تدفع غضب الرب. صدقه ای که خصوصا مخفیانه بشه، با دست راستش میده و دست چپ ازش مطلع نمیشه، این باعث میشه که غضب خداوند خاموش بشه. و در روایتی دیگه هست که الصدقه برهان، صدقه یک دلیل و برهانی است، در واقع دلیلی است در روز قیامت، در زمانی که نامه اعمال به انسانها داده میشه و این با صدقه نزد الله تعالی حاضر میشه. و صدقه سبب نجات از آتش جهنم است. آتش جهنمی که سختی آن برای ما مشخص و معلوم است، در روایات و احادیث در مورد آن صحبت شده است. اما این صدقه انسان را از آتش جهنم نجات میده. اتقوا النار ولو بشق تمره.
اینجا چند نکته هست. این که در این حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم که روایت بخاری و مسلم است میفرماید که از آتش جهنم بترسید و دوری کنید حتی به نصف دانه خرما. یکی این که نیازی نیست که صدقه باید یه مبلغ بسیار بزرگی باشه، بسیار کلانی باشه که با این مبلغ شما صدقه بدید. دوم این است که صدقه سبب نجات از آتش جهنم میشه و انسانی که صدقه بده از آتش جهنم نجات پیدا میکنه. روایت معروفی که همیشه میخوندیم هم در روایت در صحیح بخاری هست هم صحیح مسلم هست که 7 یظلهم الله فی ظله یوم لا ظل الا ظله. 7 گروهی هستند که روز قیامت الله تعالی اونها را زیر سایه خودش نگه میداره. در روز قیامتی که هیچ سایه‌ای جز سایه خداوند نیست. در روز قیامتی که یفر المرء من اخیه و امه و ابیه، یعنی سختی روز قیامت 7 گروه هستند که در اون سختی زیر سایه هستند و آرام نشستند. حدیث طولانی است اما آنچه به بحث امروز ما در واقع ربط داره و میخوایم در مورد اون صحبت کنیم، شخصی که صدقه با دست راستش میده در حالی که دست چپ اون متوجه نمیشه. اینجا از یک طرف فضیلت صدقه ظاهر میشه، از طرف دیگه اخلاص بنده که بدون اینکه اعلام کنه، بدون اینکه همه دنیا را بگه که منت بذاره بر این فقیر که من به این فقیر کمک کردم، صدقه میکنه. چون این افرادی، چون این اشخاصی در روز قیامت، روزی که خیلی سخت است، در زیر سایه عرش الهی قرار دارند که الله تعالی از سختی اون روز همه ما و شما را نجات بده. و یکی دیگر از فضیلت ها و در واقع چیزای مهمی در صدقه این است که سبب ازدیاد نعمت میشه، سبب این میشه که رزق و روزی انسان برکت پیدا بکنه. حدیث رسول الله صلی الله علیه وسلم است و این هم اتفاقا متفق علیه هست، هم صحیح بخاری روایت کرده هم صحیح مسلم، که میفرماید ما من یوم، هیچ روزی نیست، یصبح العباد، که بندگان در آن صبح میکنند، در صبح هر روز، مگر این که ملکان ینزلان، 2 فرشته خداوندی در دنیا نازل میشن. فیقول احدهما، یکی از این 2 فرشته میگه اللهم اعط منفقا خلفا، خدایا، یعنی دعا میکنه، خدایا کسی که خرج میکنه، کسی که صدقه میکنه بهش عوض بده. یعنی وقتی که چند درهم و دینار میده به یک شخص فقیر کمک میکنه، خدایا بهش بیشتر بده، خدایا بهش بده، عوض این درهم و دیناری که خرج میکنه بهش بده. فرشته خداوندی، فرشته معصوم دعا میکنه. و دومی میگه اللهم اعط ممسکا تلفا، خدایا کسی که خرج نمیکنه، کسی که صدقه نمیکنه، کسی که نمیده بهش ضرر و زیان بده. شما تصور کنید 2 فرشته معصوم وقتی دعا کنند، باور بکنید که دعای اونها رد نمیشه. یک مطلب دیگه در مورد صدقه که ما باید همیشه از یاد نبریم و یاد داشته باشیم این است که صدقه تنها محدود به مال نیست که ما درهم و دینار و مال صدقه کنیم، بلکه معنای صدقه بسیار وسیع‌تر از این موارد و از این مسائل مالی است. رسول الله صلی الله علیه و سلم در روایت صحیح بخاری به شماره 2989 میفرماید کل سلام من الناس علیه صدقه. هر یکی از در واقع بدن انسان، در بدن انسان چند جا داره که استخوان‌ها به هم چسبیدن، همه اینها صدقه دارند و نیاز هست که ما برای اونها صدقه بدیم. در ادامه همین روایت توضیح میدهند که هر یکی از اینها که صدقه دارند و نیاز از مسلمان وقتی که بلند میشه باید صدقه در مقابل این مفاصل خودش صدقه بده، میفرماید یعدل بین الاثنین صدقه. این که در میان 2 برادر مسلمان، 2 تا برادر در میانشون اختلاف افتاده، شما میری در میان اونها قضاوت میکنی و با عدل و عدالت در میانشون قضاوت میکنی، این یک صدقه است. یعین الرجل علی دابته، اون زمان سواری های اون زمان بود، الاغ و شتر و بقیه سواری هایی که سوار میشن و امروز ماشین ها هستن. اگر یه شخصی به شخص دیگه کمک میکرد که سوار
در واقع سواری خودش میشه، این خودش یه صدقه است. اما امروز میبینیم مثلا تو مسیر راه میریم، یکی ماشینش پنچر کرده، یکی ماشینش در واقع گیر کرده یه جایی و نیاز به کمک داره که ما کمک کنیم و بهش کمک میکنیم، این خودش یه صدقه هست. یعنی صدقه تنها محدود به درهم و دینار نیست. کلمت الطیبه صدقتون، یه کلمه خوبی که داری میگی، یه شخصی را نصیحت میکنی، این خودش صدقه هست. کسی به شخص دیگه لبخند میزنه، با خوشرویی باش صحبت میکنه، این خودش صدقه هست. کل خطوه یخطوها الی الصلاه صدقه. هر قدمی که برای نماز برمیداری، اذان میشه، از اون طرف مؤذن میگه الله اکبر الله اکبر، از اینجا شما از خونهت بیرون میری یا سر کارت بیرون میری تا برسی به مسجد، هر قدمی که برمیداری این برات یه صدقه نوشته میشه. برای همین باید بگیم که محدوده صدقه خیلی وسیع است. مسیر راه که میری، یه چیز آزاردهنده تو مسیر افتاده، یه چوبی افتاده که تو مسیر راه هست، یکی دیگه را اذیت میکنه، یا اگه امروزه ببینی مثلا یه شیشه ای افتاده که اگه ماشین ها برن پنچر میشن، شما برمیداری یه کناری میاندازی، یا کناری که رد میشی سطل آشغال هست و مردم سطل آشغالایی که با لاستیکا انداختن در داخل سطل کردن، شما برمیداری داخل سطل میاندازی، همه اینها برای شما صدقه نوشته میشه. و نکته دیگر و خیلی مهم که باید بهش توجه کنیم که الله تعالی صدقه در واقع حلال را میپذیره، پاک و حلال، صدقه پاک و حلالی باشه که ما اونا صدقه کنیم. یا ایها الذین آمنوا انفقوا من طیبات ما کسبتم. در این آیه اشاره میکنه که طیبات یعنی مال پاک. بسیاری فکر میکنن که ما بریم در واقع از این طرف و از اون طرف، از افرادی که ثروتمند هستند به مردم کمک نمیکنن، از اونها بدزدیم و ببریم صدقه کنیم. این مورد قبول الله تعالی نیست. صدقه باید از مال پاک باشه. الله پاک و مال پاک را میپذیره. برای همین همیشه توجه کنیم که باید مال پاک، از مال پاک خودمون صدقه کنیم. در حدیث هم هست که رسول الله صلی الله علیه وسلم، روایت مسلم هست، ایها الناس، ای مردم، ان الله طیب، الله پاک، طیبه، لا یقبل الا طیبا، قبول نمیکنه مگر مال پاک. البته این حدیث وسیعه. الله پاکه و اعمال پاک را قبول میکنه. اعمال پاک اعمالی که به طبق روش قرآن و سنت باشه، به طبق روش رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. اون مال که مال پاک باشه یا اون عمل که عمل پاکی باشه، نزد الله تعالی مورد قبول قرار میگیره. اما عملی که طیب نباشه، عملی که پاک نباشه، اون هرگز مورد قبول الله تعالی قرار نمیگیره. برای همین باید از تجارتی که تجارت حلال باشه باید ما صدقه و خیرات بدیم تا مورد قبول الله تعالی قرار بگیره. و صدقه ای که از مال حرام باشه هیچ گونه پاداشی به شخص داده نمیشه. مطمئن باشید کسی که از مال حرام بخواد صدقه و خیرات کنه در واقع پذیرفته نمیشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم در کل زندگی خودش شخصی بودن سخاوتمند، مثل ابر بهاری. به روایت یکی از صحابه که من از زمان رسول الله صلی الله علیه و سلم نشنیدم که بگه نه، یه چیزی ازش بخوایی و بگه نه نمیدم. اما در این ماه، یعنی در ماه مبارک رمضان، رسول الله صلی الله علیه و سلم مثل ابر بهاری سخاوت و بخشش داشتن. میبخشیدن، میدادن، صدقه میکردن، از راست و چپ میبخشیدن. اونم رسول الله صلی الله علیه و سلم هست. برای همین ما باید خصوصا در این ماه بیشتر از ماه‌های دیگه، چون این ماه فضیلت هست، ماه بزرگواری است، ماه برتری است، در این ماه بیشتر از بقیه ماه‌ها به صدقه و خیرات توجه کنیم. این ماه صبر است. خودمون صبر کنیم تا به فکر همسایه باشیم، به فکر اقربا باشیم، به فکر صلة الرحم باشیم، به فکر همسایه خودمون باشیم. آیا همسایه ما دارد یا ندارد؟ در حدیثی هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم می‌فرماید هر کسی که روزداری را افطار بده
ثواب اون روزه‌دار بدون اینکه از اون روزه‌دار چیزی کم بشه به شخص میرسه. تو یه شخصی را افطار میدی، هر ثوابی که اون شخص بهش میرسه از روزه گرفتن به تو هم میرسه بدون اینکه از روزه در واقع این شخص کم بشه. پس لازم است که ما در این ماه بیشتر از ماه‌های دیگه به این عمل نیک توجه داشته باشیم. برای همین است که میبینیم که در بسیاری از کشورهای اسلامی وقتی که ماه مبارک رمضان میشه، سفره‌های بسیار بلند و بالا و طولانی در کنار مساجد، در جاهایی که در واقع خیلی شلوغ هست، خصوصا در مناطقی که فقرا خیلی زیاده، سفره‌های خیلی زیاد کنار مساجد پخش میشه، در واقع پهن میشه و همه روزه‌داران میان در اونجا در واقع افطار میکنن. اینها میخوان این ثواب را حاصل کنن در این ماه بابرکت. امیدواریم که این ماه و این اعمالی که ما در این ماه انجام میدیم خداوند از ما بپذیرد. وقت برنامه تمام شد و شما را به خداوند منان میسپارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.